این چه دستگاهی برای وکست؟ چی الان؟ چه وضعیتی؟ میدونی بحرانیه؟ میدونی الان باید پلوم کنم؟ به خاطر چی؟ علتش چیه؟ نه رژ لبو که از این استفاده نمی کنم. کلا رژ لبو چیز میزنم. من هزینه میکاپ خدایی چند تومنه؟ خب الان شما درماپه مرچه استفاده میکنید؟ اینا مال کیه؟ یکی از بچه‌های سالونه ولی میگم واقعا خدمات نداره اینجا. اصلا نداره. خب الان دیگه همه چی داره دیگه. اینجا هم دستگاه فرکانسی داره، هم یه رنگ یک آرایشگر خوب هست مثلا. من نمیدونم واقعا چی باید میگم که توی یک سال لاین کراتین کار نمیکنه. الان این وسیله باید اینجوری، بعد موالاش این شکلی، یعنی اینجا رو سال یک بارم نظافت کسی نمیاد بکنه. چرا نظافت میکنه؟ بیل کرده رفته اینجا، یعنی نفر نبوده که این باقی مانده این وکس‌ها رو اینا رو تمیز کنه. دوره چشم، لایه بردار، لوازم پزشکی، استفاده از لیدوکائین، سرنگ‌های انسولین، ریختن سوزن هایی که حالا معلوم نیست چه کاری باش انجام دادن در داخل لوازم بادکش، و استفاده از حلزون در داخل آرایشگاه و همه چیز شبیه به جز آرایشگاه.